با سلام خدمت شما همراهان عزیز. در پنجمین بخش از مهارت‌های کاربردی افزار اکسل هستیم و در این جلسه مهمترین کلیدهای ترکیبی به منظور جابجا کردن سلول‌ها و جابجا کردن ردیف‌ها یا ستون‌ها رو خدمت شما توضیح میدم که خیلی از افراد این موارد رو نمیدونن و همین باعث میشه که کلی زمان از دستشون بره. اما با یاد گرفتن اینها توی بلند مدت میتونید خیلی از کارها رو بسیار سریعتر انجام بدید. مورد اول جابجا کردن یک ستون یا محدوده انتخابی با نگه داشتن کلید شیفت هست. رنگش هم عوض کنیم که میخوایم این مورد رو توضیح بدیم. برای انجام این کار میام یه محدوده ای رو انتخاب میکنیم. به عنوان مثال من میخوام اینها رو از اینجا جابجا کنم. خب میام کلید شیفت رو نگه میدارم و اینا رو جابجا میکنم به این قسمت. شاید میفهمید که از اینجا برداشته میشم میان اینجا و فرقی هم نمیکنه. مثلا من میخوام چند تا ردیف رو جابجا بکنم. خب باز اینا رو هم میتونیم شیفت رو نگه داریم و از اینجا منتقلشون کنیم به این سمت. خب با چند تا کنترل زد برمیگردیم به حالتهای قبلی. بریم سراغ مورد دوم. مورد دوم جابجا کردن محدوده انتخاب شده به وسیله موس. خب این مورد هم بخوایم جابجا بکنیم با موس میتونیم به این شکل از اینجا منتقل کنیم به همین قسمت. اما شاید بگید که فرق جابجا کردن با موس و فرق جابجا کردن با موس به علاوه کلید شیفت چی هست؟ فرقش اینه که من اگه این دو تا ستون رو انتخاب بکنم و کلید شیفت رو نگه دارم و اینو منتقل بکنم به این آخر، از اینجا ستون ها حذف شدن و اینجا قرار گرفتن. ولی اگه از اولش می اومدم این دوتا رو با موس جابجا می کردم دیگه اونجا حذف نمیشه. اعدادش میان اینجا ولی ستونهاش حذف نمیشن. بنابراین فرقش همین نکته کوچیک بود. مورد بعدی که بهش میپردازیم انتخاب محدوده چندگانه با نگه داشتن کلید کنترل هست. خب گاهی اوقات هم هست ما میخوایم چند جا رو با هم انتخاب بکنیم. مثلا میخوام هم اینجا رو انتخاب کنم همین محدوده و هم این سمت ها رو. خب میام اول اینجا رو انتخاب میکنم، بعد کلید کنترل رو نگه میدارم، موردهای بعدی هم انتخاب میکنم جاهایی که مد نظرمه و بعد همه اینا که انتخاب شد حالا مثلا میخوام رنگش رو عوض بکنم. خب میام یه رنگی رو اینجا براشون در نظر میگیرم. این هم کارش به این شکل هست. ترفند بعدی انتخاب سریع یک محدوده به کمک کلید شیفت هست. خب توسط کلید شیفت هم ما کارهای زیادی رو میتونیم انجام بدیم. الان من با کنترل و هوم میرم به اولین سلول و میام تو این قسمت مثلا اینجا قرار میگیرم، کلید شیفت رو نگه میدارم و جهت راست رو میزنم. ببینید محدوده انتخاب میشه و جهت پایین رو هم میزنم. به این شکل میتونم محدوده مورد نظرم رو انتخاب کنم. حالا اگه کلید کنترل رو نگه دارم و روی اینجا کلیک کنم، مجدد کلید شیفت رو نگه دارم و جهت راست و جهت پایین رو بزنم، میتونم به این شکل هم محدودهایی رو که میخوام به کمک این دو کلید انتخاب کنم. پس کار شیفت همینه. مثلا جایی که من هستم کلیک میکنم و شیفت رو نگه میدارم، به جهت بالا و جهت چپ محدودم انتخاب میشه. ترفند آخر امشبمون هم پرش به اولین و آخرین سلول حاوی داده هست. برای رفتن به اولین و آخرین سلول حاوی داده، مثلا من تو این سلولا میخوام برم به آخرین جایی که داریم، مثلا اون عدد 100 که داشتیم. میتونم غلطک موس رو جابجا بکنم، اما این خیلی زمان بر میشه. جایی که داده زیاد داشته باشیم این کار خیلی زمان بره. بنابراین من روی یک قسمت از اینجا کلیک میکنم و کلید کنترل رو نگه میدارم و جهت پایین رو میزنم، میره به پایین ترین سلولی که
پر هست. برای برگشتن هم میتونم مثلا میخوام اول این ستون رو برم، کلید کنترل رو نگه میدارم و جهت بالا رو میزنم. مشاهده میفرمایید که رفت به اولین سلولی که حاوی داده هست. برای اینجاها میتونیم کنترل و جهت چپ و کنترل و جهت راست، که البته درسته دیگه اینا حاوی داده هست، که با کنترل و جهت راست اومد به این قسمت. به این شکل میتونیم از اینها استفاده بکنیم. اینم از آخرین ترفند امشب. تقاضا میکنم که اگر کانال رو دنبال نکردید برای دیدن ویدیوهایی که در روزهای آینده بارگذاری خواهد شد، حتما کانال رو دنبال کنید و برای دوستانتون هم به اشتراک بذارید. موفق و شاد و پیروز باشید.